امروز روز اول محرمه و ما میخوایم توی خیابون سرسبیل و خیابون گلشن با همدیگه یه چرخی بزنیم تا ببینیم این محله ها چجوری دارن خودشونو برای شب‌های محرم آماده میکنن و یواش یواش وارد حال و هوای این روزا و این شبا میشن. پیشنهاد میکنم تا پایان این ویدیو همراه من باشید تا ببینیم چه اتفاقی داره تو شهر میفته. سلام به همه دوستان خوبم، امیدوارم هر جا که هستین سلامت باشید و حال دلتون خوب باشه. امروز میخوایم با همدیگه یه چرخی توی یکی دوتا از محله ها بزنیم، خیابون سرسبیل، و بعد از اونجا با همدیگه بریم خیابون گلشن ببینیم که خودشون دارن چجوری آماده شب‌های محرم میکنن و برای عزاداری خودشون رو حاضر میکنن. به هر حال توی محله های هر شهری این روزا کم و بیش دارن یواش یواش تدارکات محرم رو میچینن و یه جورایی شهر داره سیاه پوش میشه. به هر حال این روزا برای خیلی از دوستان شاید دارای یه ارزش و اعتبار خاصیه و اینکه اونجوری که میبینیم حالا حتما توی شب‌های آینده از تمام اقشار، جوون و پیر، به هر حال میشه گفت نسل جدید و حتی نسل قدیم با هم دیگه توی این شب‌ها بیرون میان و حالا عزاداری خودشون رو به هر نحوی که شده نشون میدن. حالا حتما توی روزهای آینده و شب‌های آینده از دسته‌های عزاداری هم براتون ویدیو میگیرم و فیلم میذارم تا با هم دیگه کاملا این روزها رو ببینیم و این دسته ها رو ببینیم تا ببینیم خیلی از محله ها چجوری این روزها رو میگذرونن و عزاداری میکنن. اما خب امروز اومدیم خیابون سرسبیل الان و خب اینجا چون امروز روز اول محرم هستش و هنوز شاید کارهاشون تموم نشده، خیلی از این هیئت ها هنوز کاملا آماده نشدن و راه نیفتادن و اون تدارکاتی که براش پیش بینی کردن و خودشون آماده کردن هنوز تکمیل نشده. اما خب بعضا میبینیم که پرچم‌های مشکیشون رو نصب کردن و اون جایگاه هایی که برای حالا نذری دادن و پذیرایی کردن از عزاداران هست و برپا کردن. اما خب تا جایی که من توی به هر حال شهر میبینم هنوز کسی داخلشون کاملا مستقر نشده و برپا نشدن. حالا داریم علاماتی رو میبینیم که هنوز آماده نشده برای اینکه حالا راه بیفته تو سطح شهر. علامت هم برای خودشون داستان هایی دارن و تو این روزا یواش یواش حالا بعضن کسایی که شاید نزدیکترن به بانی هیئت شاید بتونن راحت تر متقاعد کنن اون جمع رو تا بتونن اونها هم زیر این علامت ها برن. اما خب هر کسی هم نمیتونه بره دیگه، حالا چه از لحاظ توان زور و بازویی و هم چه از لحاظ اینکه بشناسنش و بهش اعتماد بکنن تا بذارن بره زیر این علامت ها. یادمه که اون دورانی که حالا ما هم خیلی پیگیر این قضیه ها بودیم و خب به هر حال به خاطر کم بودن مشغله‌های کاری شاید بیشتر تو این دسته ها و عزاها شرکت میکردیم، هر کسی نمیتونست بره زیر این علامت ها و اینکه اونها رو جابجا کنه. به هر حال یا باید حتما کسی رو میشناخت یا دوست آشنایی داشت توی این هیئت و پیش اون بانی اون هیئت، یا اینکه حالا یه جوری خودش رو ثابت میکرد دیگه و اینکه حالا
با حضور مداومش خودش رو تو چشم کسایی می آورد که تو اون هیئت به هر حال کاری داشتن یا شگفت جایگاهی داشتن. اینم یه جورایی شاید میشه گفت پارتی بازی میشد دیگه، اما خب واقعا خیلی هم بودن که دلن این کارو میکردن و واقعا اعتقاد داشتن. بعضی از دوستانم به حال کم و بیش به خاطر شیطنت هاشون این تلاش رو میکردن تا اینکه بتونن برن زیر این علامت ها و شاید خودشون رو بتونن به بعضی از دوستان دیگه نشون بدن. و هر حال این روالی بودش که و هستش که این روزا شهر داره و تمام شهرهای ایران این روزا دارن یواش یواش سیاه پوش میشن دیگه، خودتون بهتر میدونید. اما فعلا که امروز روز اول هستش و عملا روز اول دوم خیلی شهر شلوغ نمیشه یا خیابون ها ترافیک نمیشه و اینکه اگر این ویدیو رو میبینید و احتمالاً با ماشین تو سطح شهر این روزا جابجا میشین، حتما حواستون به این دسته‌های عزاداری باشه تا خدای نکرده به هر حال برخوردی با کسی نداشته باشید، چون امکان داره هر لحظه حالا از پشت این دسته ها از کنار از بالاخره یه جایی کسی با عجله بیرون بیاد یا شما عجله داشته باشید. یعنی مراقب باشید، چون دیدیم که این روزها متاسفانه واسه بعضی از عزیزان اتفاقات ناگواری میافته و متاسفانه دچار مشکل میشن. پس خیلی حواستون خواهشان جمع کنید تا انشالله که هیچ اتفاقی برای هیچ عزیزی نیفته. ما الان سرسری رو از خیابون آذربایجان به سمت جنوب حرکت کردیم و اینکه الان داریم میشه گفت به سمت خیابون امام خمینی حرکت میکنیم و خب همونطور که میبینید حالا بعضی از نقطه‌های این خیابون، بعضی از جایی این خیابون اون جایگاه‌های پذیرایی از عزادارا برپا شده و اینکه حالا هیئت‌ها ورودی‌های خودشون رو مشخص کردن، پس‌همه خودشون رو زدن و دیگه یواش یواش دارن آماده میشن که برای 2 روز آینده کاملا پذیرای عزادارای عزیزشون باشن. راه افتاده اونجوری کامل داخلش نیستن. حتما تو روزای آینده اینجا خیلی شلوغ‌تر میشه، مخصوصا محله سرزری دارایی کسی بشناسه به خاطر اون شور و شوقی که داره و اون جوونایی که این توی محله هستن. خیلی خیابونه شلوغ و پرتجمعی میشه، همه میان و از محله‌های اطراف و اینجا توی این روزها برای خودش اسم و رسمی در کرد دیگه. خیلی ها میدونن که یا اینکه به هر حال دیدن که این روزا اینجا شلوغ میشه و حتما میان و حتما براتون از این محله ها باز هم توی روزهای آینده که دسته ها راه میافتن توی خیابون ها میان و براتون ویدیوشو تهیه میکنن و میذارم تا ببینید که نسبت به اون دورانی که شاید خودتون میومدید یا حالا دیده بودین چه تغییری کرده، چقدر بیشتر شدن مردم یا شاید به خاطر دلایل حالا کاری یا هر چیز دیگه شاید کمتر شرکت میتونن بکنن توی این روزها، ولی به هر حال تغییراتشو با هم دیگه میبینیم. دوستان خوبم اگر از دیدن این ویدیو خوشتون اومده و اون رو دوست داشتین حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید تا از ویدیوهای آینده ما با خبر بشید و اون رو از دست ندید. اومدیم به خیابون گلشن. اینجا هم خب یکی از خیابون‌هایی هستش که با اینکه خیلی خیابون بزرگی نیست و شاید میشه گفت 200-300 متر هستش طولش، اما 2-3 تا هیئت تو این خیابون هست و تو شب‌های آینده حتما اینجا هم خیلی شلوغ میشه و جمعیت زیادی میان اینجا. ببینید دیگه یه
کوچیکی از این خیابون رو با هم دیگه داریم میبینیم. یه بخشیشو تقریبا میشه گفت نیمی از خیابون پرچم زده شده و خودشون رو دارن برای روزهای محرم و شبای محرم میشه گفت در اصل آماده میکنن. اینجا هم یادم حالا میگم اون موقعی که یه ذره سن و سالمون کمتر بود می آمدیم با دوستانمون اینجا و تو این هیئت رو شرکت میکردیم. خیلی شلوغ میشد. اینجا بود محله اون سرسبیل بود خود آذربایجانی که الان انتهای اینجا هست. به هر حال جاهایی بودن که مردم برای عزاداری می اومدن و خب شلوغ میشد دیگه. حالا هر کس اینجا شرکت میکرد. الان هم میبینیم که همچنان این هیئت ها پابرجا هستن. دوستان عزیز شما بگید که اگر قبلا شرکت میکردید توی این عزاداری ها کجا میرفتید، کجاها خوب بود و کدوم هیئت ها و کدوم محله ها خاطره دارید از این شبا بگید تا حتما برم از اونجا براتون ویدیو تهیه کنم تا شاید خاطرات اون روزا براتون زنده بشه. خب اینجا هم رسیدیم به خیابون آذربایجان که حتما ویدیوشو تو روزهای آینده براتون میگیرم. حالا انشالله این دسته ها هیئت ها راه بیفته و مجددا میاییم این محله ها و محله های دیگر رو ما هم دیگه میبینیم. ممنون از این که تا پایان این ویدیو همراه من بودید و من رو همراهی کردید. تا یک ویدیو دیگه، خدا نگهدار.